خب بچه ما قبلا هم گفته بودم این خازنه خیلی مهمه. 90% خرابی خاموشی منابع تغذیه سویچینگ همینه. یه خازن 50 ولتی حالا 47 میکرو یا 10 میکرو معمولا، حالا این 33 میکروه که استثناء. حالا ببینید اینجا هم هستش دوباره مثل همونه، یا چه میدونم تو اینجا هم یکیه، ببینید 50 47. اینو همیشه چک کنید.